به نام خدا، درود بر شما دوستان عزیز. در این ویدیو قراره درباره یکی از جذابترین و پربحث‌ترین و میتونم بگم پرحاشیه‌ترین موضوعات علوم غریبه صحبت کنیم و اون هم عمار مکان. باور کنید اینقدر که درباره عمار مکان در فضای مجازی، در اینستا، در یوتیوب صحبت شده، خود عمار مکان فکر نمی‌کنه اینقدر مهم باشه. خب ولی واقعیت هم اینه که واقعا مهمه. چرا مهمه؟ چون بسیار میتونه خلل ایجاد کنه در اجابات طلسمات و احضارات. خب ببینید، من خیلی ساده به شما توضیح خواهم داد عمار مکان چی. اصلا چیز خاصی نیست. اینقدر بعضی از کانال ها میان پیچیده‌اش میکنن، اینقدر مثلا میگن توی زندگی ما دخیله. نه، اصلا چنین چیزی نیست. عمار مکان دسته از اجنه هست. میتونه هر دینی داشته باشه، میتونه شیعه باشه، میتونه مسیحی باشه، میتونه یهودی باشه، میتونه کافر و از دسته شیاطین باشه. هر دینی میتونه داشته باشه، میتونه از قبایل متفاوت داشته باشه و هر قبیله هم یک بزرگی داره. پس دسته از اجنه است و تموم شده رفت و طبیعتاً در ابعاد بالاتر حضور داره و ما غیر ممکنه که توی منزلمون ببینیمش. چرا میگن عمار مکان؟ چون در مکان‌های حضور داره که انسان اونجا سکونت داره. کلا این دسته از اجنه خیلی تمایل به جابجایی ندارن، بیشتر سکون رو انتخاب کردن. هر جایی که انسان باشه عمار مکان هست. هر جا کافیه که در یک منطقه تردد انسان به صورت دائم اونجا باشه، سکونت انسان باشه، عمار مکان هم حضور پیدا خواهد کرد. نکته بعدی اینه که عمار مکان از نظر ابعادی یک وجب تا حد اکثر 30 سانتی، یعنی شما دنبال یک موجود عجیب غریب و با ابعاد نامتعارف که توی دسته‌های متفاوتی از اجنه مثل افریت و غول هست نباشید. یک کف دست تا حد اکثر 30 سانتی متر ابعاد اینها هست. اگه یادتون باشه قدیمی‌ها میگفتن مثلا میرید خونه یه بسم الله بگید، یه سلام میکنید که مثلا هر خونه یک ملکی داره. این داستانش دقیقاً همینه. همین عمار مکان هست. نکته بعدی که درباره عمار مکان میتونم بگم و حالا میتونه مهم باشه اینه که عمار مکان از انرژی شما استفاده میکنه. یعنی اگه شما دیدید که مثلا امروز خیلی انرژی مثبتی ندارید، بدونید که داره از انرژی شما مصرف میشه. اصلا علت این که جای حضور دارن که انسان هست اینه که از انرژی شما استفاده کنن. حالا اگر شیعه باشن میتونن انرژی مثبت شما رو افزایش بدن، اگر منفی باشن میتونن انرژی منفی شما رو افزایش بدن و انرژی خوار باشن. خب گفتم پس هر جا انسان حضور داره عمار مکان هست. پس طبیعتا اگه ما توی سری احضارات و نوشتن طلسمات مخصوصا سفلی توی مثلا بیابون حضور داشته باشیم، توی یک غاری حضور داشته باشیم، طبیعتا چون اونجا تردد انسان وجود نداره، خب عمار مکان هم نخواهد بود و طبیعتا اسراف تحسینی هم وجود نخواهد داشت. اسراف و تحسین یک کلمه‌ای که برای عمار مکان فکر می‌کنم بسیار وایرال شده و به صورت خیلی ساده و مفصل درباره انواع اسراف و تحسین در طلسمات علوی و طلسمات سفلی با شما عزیزان صحبت خواهم کرد. نکته بعدی که درباره عمار مکان میتونه حائز اهمیت باشه اینه که خب خیلی از طلسمات میگم نیاز به اسراف و تحسین داره و کافی شما میتونید اگر مثلا حالا نمیتونید خارج از شهر بدید یا جایی که تردد انسان نشه، خیلی راحت میتونید برید روی پشت بامتون بدون اسراف و تحسین طلسم و یا دعاتون رو بنویسید و یا اظهاراتتون رو انجام بدید، مگر اینکه توی اون چی بهش میگن پشت بومتون حالا تردد باشه. اگه تردد به صورت دائمی نباشه هیچ مشکل نداره و طبیعتا روی پشت بام هم عمار مکان وجود نخواهد داشت. خب حالا چه چیزایی از عمار مکان برای ما مهمه؟ یک، عمار مکان گفتم هر چقدر توی یک منطقه، یک محل سکونت ما، یا به عبارتی اون اتاق یا محلی که ما کارهای انرژیکی، کارهای ماورایی، کارهای روحانی، کارهای ماورایی متافیزیکی انجام میدیم، هر چقدر که تو محیط عمار مکان مثلا شیعه بیشتر باشه، طبیعتا اگر ما کارهای مثبت انجام بدیم سطح انرژی کار ما رو بالاتر میبرن و طبیعتا اگر کارهای ما منفی باشه، اگر عمار مکان هم کافر باشه، طبیعتا میتونه قدرت بیشتری به کارهای ما بده. به همین دلیل که توی خیلی از طلسمات نیاز اسراف تحسین انجام شده، تو خیلیش هم نیاز نیست. این از اینه. نکته بعدی اینه که عمار مکان ما اسراف و تحسین، اسراف یعنی اخراج، تحسین هم یعنی پوشیدن زره و یا مثلا احضار محافظ ها، چنین چیزی معنی میده. اسراف یعنی چی؟ یعنی این که من به صورت موقت عمار مکان رو، اون محیطی که قراره کارهای رحمانی یا کارهای علوی و سفلی یا به صورت کلی کارهای متافیزیکی انجام بدم، به صورت موقت عمار مکان رو اخراج کنم و بعد هم برگردونمش. درسته؟ خب چرا من این کار انجام میدم؟ ببین عزیزان، عمار مکان بسیار فضوله، یعنی به صورت فوق العاده گسترده میتونه خلل در اجابت طلسمات ما ایجاد کنه. چرا؟ چون عمار مکان زودتر از انسان روی زمین حضور داشته،
قدیمی تره، کلا چشم دیدن انسان رو نداره. حالا شما فرض کنید ما اومدیم جای اینا رو فرضاً تعیین کردیم، بعد موقع نوشتن طلسمات یا احضارات میخوایم یه سری موجودات متافیزیکی دیگه رو هم وارد محیط کنیم و اونها خودشون رو مالک و صاحب خونه میدونن و طبیعتاً هیچ کس از مهمون یک دفعه‌ای، مهمونی که بدون هیچ هماهنگی مهمون سرزده حضور پیدا میکنه خوشش نمیاد. بنابراین میاد چیکار میکنه؟ خلل ایجاد میکنه، یا مانع میشه اون موجودات وارد شن، یا باعث میشه تمرکز شما به هم بریزه، یا باعث میشه این نوشتن دعا یا طلسمات یک اتفاقی بیفته، گوشیتون زنگ بخوره، یه نفر صداتون بزنه. خلاصه هر کاری میکنن تا تمرکز و انرژی شما به حداقل برسه و در اجابت طلسمات شما اختلال ایجاد کنه. یعنی مهمترین دلیلی که ما قرار امار مکان رو بشناسیم و ببینیم چجوری باید اخراجش کنیم، چجوری باید برگردونش، به چه شکلی، اینه که اونا در اجابت دعاها، طلسمات ما و کلا مراسم های ماورای ما و انرژیکی ما اختلال ایجاد خواهند کرد و تموم. هیچی بیشتر از این نیست. امار مکان ترسناک نیست. امار مکان دخالت خاصی تو زندگی ما نمیتونه داشته باشه. اکثرا میگم مثلا گم شدن فلان وسیله، گم شدن طلا کار امار مکانه. اصلا چنین چیزی وجود نخواهد داشت عزیزان. اصلا حضور امار مکان به اذن خدا بوده که جایی که ما انسان ها حضور داریم امار مکان باشه تا بتونه از ما حفاظت کنه به صورت ماورایی، تا بتونه محافظت کنه و مانع بشه از حضور بی وقت و سرزده موجودات متافیزیکی که میتونن تاثیرات منفی روی زندگی ما در ابعاد متفاوت بذارن، به خصوص شیاطین. پس عزیزان به صورت جنبندی، قبایل متفاوتی دارن، دین‌های متفاوت دارن. امکان داره شما توی اتاق 12 متری که مثلا محل مثلا اتاق خوابتون هست و حالا درس می‌خونید و کار انجام میدید چندین قبیله باشه. خب شاید براتون سوال بیاد چندین قبیله چجوری جمع میشه؟ آفرین. نکته اینه که امار مکان گفتم دسته از اجنه است و در ابعاد بالاتر. یعنی شما می‌بینید اون اتاق 12 متر، اما امکان داره اون اتاق در ابعاد بالاتر به جای 12 متر 12000 متر باشه. خب پس امار مکان چیز خاصی نیست، ابعادش 1 وجب تا 830 سانته، کار خاصی نمیتونن بکنن. یه سریا با اجنه تیار اینو اشتباه میگیرن، اصلا امار مکان توانایی پرواز ندارن، چنین قدرتی رو ندارن و به همین دلیله که مثلا ما میخوایم یا آب بریزه رو زمین یا نمیدونم آتیش رو خاموش کنن، قبلش میگم بسم الله بگو، یعنی آب جوش رو زمین نریز. همه این چیزایی که قدیمی‌ها میگفتن دلیل داشته و دلیلش هم همینه، چون جایی که انسان حضور داره امار مکان هم هست. پس اصلا چیزی ترسناکی نیست، اصلا اینقدر که بزرگش میکنن بزرگ نیست. امار مکان ما فقط به این دلیل اخراج میکنیم چون مانع از احضارات ما میشه، چون مانع میشه که موکلین طلسم ما در محیط حضور پیدا کنن و خلاص. ممنون که ما رو دنبال میکنید. یا علی.